جنگ جهانی اول تجربه‌ای ویرانگر برای ایران بود. بیش از 2 میلیون غیر نظامی ایرانی در این جنگ به دلیل اشغال کشور، نسل کشی ارامنه توسط دولت عثمانی و قحطی و بیماری در سالهای 1917 تا 1919 تحت تأثیر اقدامات انگلیس و روسیه جان خود را از دست دادند. ناتوانی دولت قاجار در حفظ حاکمیت کشور در خلال جنگ بلافاصله پس از پایان آن به کودتای سال 1921 و تأسیس سلطنت پهلوی توسط رضاخان منجر شد. منافع خارجی در ایران اساساً مبتنی بر موقعیت استراتژیک این کشور بین هند مستعمره بریتانیا، روسیه تزاری و امپراتوری عثمانی و به طور فزاینده‌ای در اواخر قرن 19 و 20 بر روی ذخایر قابل توجه نفت این کشور بود. در معاهده سن پترزبورگ در سال 1907 دولت‌های روسیه و انگلیس موافقت کردند که ایران را به 3 منطقه تقسیم کنند، به طوری که روس‌ها ادعای مالکیت شمال ایران را داشتند، انگلیسی‌ها مدعی مالکیت بر جنوب ایران بودند و منطقه سوم به عنوان خط حائل باقی مانده بود. این معاهده در زمانی به امضا رسید که توسعه امپراتوری آلمان به منطقه در حال انجام بود و این قرارداد با ارائه وزنه تعادلی برای افزایش نفوذ منطقی آلمان و گسترش احتمالی در آینده در جهت منافع روسیه و بریتانیا قرار داشت. انگلیسی‌ها در سال 1909 با تأسیس شرکت نفت ایران و انگلیس حق انحصاری ذخایر نفتی در سراسر ایران مگر در استان‌های شمالی یعنی آذربایجان، گیلان، مازندران، استراباد، گرگان امروزی و خراسان را داشتند. در جریان انقلاب مشروطه ایران در سال 1908 شورش در تبریز آغاز گردید و در اوایل سال 1909 نیروهای دولتی شهر را محاصره کردند. در پاسخ به وضعیت محاصره، بریتانیا و روسیه توافق کردند که یک نیروی روسی برای اشغال شهر به منظور تسهیل ورود تدارکات لازم و حفاظت از کنسولگری‌ها و افراد خارجی اقدام کند. نیروهای روسی در 30 آوریل 1909 تبریز را اشغال کردند. در سال 1911 روسیه خواستار اخراج مورگان شوستر خزانه‌دار جدید استخدام شده آمریکایی بود. با امتناع مجلس ایران از اخراج شوستر، شاه مجلس را منحل کرده و با اولتیماتوم روسیه موافقت کرد. این اولتیماتوم باعث ناآرامی در تبریز شد و منجر به حمله آزادیخواهان به سربازان روس و وارد ساختن تلفات شدیدی به آنها شدند. در پاسخ یک تیپ از ارتش روسیه به تبریز اعزام شد. هدف آن تصرف 3 شهر بزرگ یعنی تبریز، انزلی و رشت بود. اما شدیدترین نبرد حمله روس‌ها در تبریز با مقاومت مشروطه خواهان رخ داد. پس از حدود 3 روز دفاع شهر شکسته شد و روس‌ها تبریز را با توپخانه گلوله باران کردند و وارد شهر شدند. روس‌ها انقلابیون تبریز و نزدیکانشان را به صورت دست جمعی و بسیاری از مردم غیر نظامی را اعدام کردند. تعداد کل اعدام‌ها حدود 1200 نفر تخمین زده می‌شد. شاه 18 ساله ایران احمدشاه که به تازگی تاجگذاری کرده بود، قدرت کمی داشت. مجلس شورای ملی تعطیل بود و انتخابات مجلس سوم با مخالفت روسیه و بریتانیا به تعویق افتاده بود. احمدشاه 3 روز پس از آغاز جنگ بی‌طرفی ایران را در این جنگ اعلام نمود و مستوفی الممالک که هوادار بی‌طرفی ایران در جنگ بود به نخست وزیری رسید. ارتش ایران فاقد نیروی دریایی و هوایی بود. در آستانه جنگ جهانی دولت روسیه با استفاده از ضعف دولت ایران واحدهای کازاک در تبریز، استراباد و بعد در رشت، اصفهان، کرمانشاه، همدان، اورمیه و مشهد تشکیل داد. همچنین بدون اجازه دولت این تیپ را به لشکر ارتقا داد. ایران همچنین دارای ژاندارمری دولت ایران بود که دارای افسران سوئدی و متشکل از حدود 6000 سرباز در قالب 6 هنگ، هر یک متشکل از 9 گردان بودند. تسلیحات آنها شامل تفنگ موزر آلمانی، 12 مسلسل و 4 تفنگ کوهستانی بود. دولت روسیه در سال 1914 میلادی اجازه تشکیل گردانهای داوطلب ارمنی را با دادن وعده‌های مبهم و نامشخص در مورد خودمختاری آتی ارمنستان غربی نزدیک وان امروزی صادر کرد. احزاب ملی ارمنی با باور کردن تضمین‌های دولت روسیه و با در نظر گرفتن منافع ارمنیان فعالیت شدیدی را در این خصوص آغاز کردند. در 25 ژوئیه 1914 جنگ جهانی اول آغاز شد. امنیت منطقه حتی قبل از جنگ کاهش یافته و باعث ناآرامی‌ها در مرزها شده بود. اشایر کرد حمله قابل توجهی به اورمیه انجام داده بودند. همزمان روس‌ها کنسولگری‌های عثمانی را در اورمیه، تبریز و خوی بستند
و 24,000 تفنگ به برخی از مسیحیان ارمنی و آشوری و عشایر کردی که در ایران و استان وان در کنار آنها بودند توزیع کردند. در دسامبر 1914 نیروهای عثمانی در لشکر ژاندارمری وان پس از دفع حمله روس‌ها شهر قطور را اشغال کرده و سپس به سمت خوی حرکت کردند. قرار بود این گذرگاه به روی واحدهای کاظم بیگ و خلیل بیگ، هر دو از نیروهای عثمانی که تصمیم داشتند از پل مستقر در قطور به سمت تبریز حرکت کنند باز نگه داشته شد. با این حال نبرد آنها با روسیه باعث تخلیه نیروهای عثمانی از آن منطقه شد. در ژانویه 1915 خلیل بیگ از نظامیان عثمانی بدون اینکه با مقاومت زیادی روبرو شود با غافلگیری روسیه وارد تبریز شد. در اواخر ژانویه 1915 در منطقه سفیان با ژنرال چرنوزوبوف درگیر شدند، اما روسیه با فرستادن نیروی مجهز منجر به ورود چرنوزوبوف به شهر تبریز در 30 ژانویه گردید. در آوریل 1915 نیروی اعزامی اول عثمانی به فرماندهی خلیل بیگ به سمت شمال ایران حرکت کرد. هدف شهر دیلمگان محل سلماس امروزی و پاکسازی این منطقه از نیروهای روسیه بود. دیلمگان شاهد یکی از شدیدترین نبردها بین ارامنه و عثمانی ها بود. اولین گردان واحد داوطلبان ارمنی به فرماندهی آندرانیک اوزانیان حملات خلیل بیگ را دفع کردند تا اینکه با رسیدن چرنوزوبوف همراه نیروهای روس تازه نفس از قفقاز توانستند خلیل بیگ را فراری دهند. کشتی‌های جنگی انگلستان در اوت 1915 به قصد تصرف بوشهر و نواحی آن در مقابل آن لنگر انداختند و خارک، بوشهر، برازجان را بلافاصله به اشغال خود درآورد. در همین زمان علما و مجتهدین مقیم نجف و کربلا در طی فتواهای جداگانه‌ای علیه بریتانیا اعلام جهاد کردند. بین مردم عرب خوزستان و انگلستان نبردی به نام جنگ جهاد در 2 مرحله صورت گرفت. مرحله اول جنگ مردم عرب خوزستان با اسلحه سرد بود که منجر به شکست انگلیس شد. در مرحله دوم انگلیس با اسلحه گرم سنگین روبروی مردم عرب خوزستان قرار گرفت. اما اسلحه مردم تغییری نکرد و با همان اسلحه‌های سرد با انگلیس روبرو شدند که منجر به کشته شدن صدها نفر از مردم عرب شد. رئیس علی دلواری در رأس قوای تنگستانی با همراهانش علیه اشغالگران به نبرد پرداختند. در همان ماه زمانی که انگلیسی‌ها عملیات حمله به دلوار را آغاز کرده بودند، نیروهای تنگستانی دست به شبیخون علیه انگلیسی‌ها زدند و تلفات سنگین به آنها وارد کرده و آنها را مجبور به عقب نشینی کردند. در سپتامبر 1915 رئیس علی دلواری در یک حمله شبانه به مواضع انگلیسی‌ها توسط یکی از خودی‌های خائن از پشت مورد هدف گلوله قرار گرفت و کشته شد. مبارزه سرسختانه ترکان قشقایی نیز از سرنوشت سازترین مقاومت‌های جنوب بود. در نوامبر 1915 پس از عقب نشینی ارتش روسیه زیر حملات نیروهای ترکان عثمانی و کردها از شمال آذربایجان، ارمنیان و آشوریان منطقه از آنجا گریختند. عده‌ای در سرما و برف مردند و آن عده که جان سالم به در بردند به اورمیه پناه بردند که در آنجا نیز پس از محاصره نزدیک به 5000 مسیحی توسط ترکان عثمانی و کردها کشته شدند. این کشتار تا بازپسگیری کنترل این منطقه در 1919 توسط دولت مرکزی ایران ادامه یافت. جنگ دامنه‌دار این گروه‌ها در خاک ایران و مسلح نمودن گروه‌های قومی و دینی طرفدارشان زمین ساز تلفات بسیاری از ایرانیان، اهم از آذری، کرد، ارمنی و آشوری در غرب آذربایجان شد. در 10 نوامبر 1915 مجاهدان شیراز کنسولگری انگلیس را تصرف کردند و اسرا را به بوشهر فرستادند که در پایان با اسرای مجاهدین مبادله شدند. تمامی ساکنان بریتانیایی شیراز دستگیر شدند. این ژاندارم‌ها یزد و کرمان را نیز تصرف کردند. سرهنگ پسیان فرماندار ژاندارمری همدان در نبرد مسلح به تیپ کازاک طرفدار روسیه حمله کرده و موفق شدند آنها را خلع سلاح کنند. با این حال پس از این پیروزی روس‌ها تا ژاندارمری رباط‌کریم که تحت امر محمد حسین جهانبانی بود پیشروی کردند. نیروهای ایران در جاده همدان کرمانشاه به فرماندهی سرهنگ پسیان و عزیزالله زرقامی نتوانستند از همدان در برابر پیشروی ارتش روسیه دفاع کنند. همچنین نیروی ژاندارمری سلطان آباد زیر نظر مسعود کیهان نیز از روس‌ها شکست خورده و نیروهای ژاندارمری به سمت کرمانشاه عقب نشینی کردند. حرکت نیروهای روسی به طرف همدان، کرمانشاه، قم، کاشان، اصفهان و تهران باعث شد تا در 14 نوامبر 1015 وزرای اتریش، مجارستان و آلمان پایتخت را ترک کنند. اما هنوز احمدشاه قاجار مصمم به ماندن در شهر بود.
با این وجود در پایان ماه نوامبر 1915 مصادف با آذر ماه 1294 شمسی تهران توسط ارتش قفقاز روسیه و داوطلبان ارمنی متحدان تصرف شد. زمان با رسیدن نیروهای روسیه تزاری به تهران، بحران در دولت ایران پدید آمد و برگزاری جلسات مجلس شورای ملی غیر ممکن شد. گروهی از نمایندگان مایل به همکاری با دو نیروی انگلستان و روسیه نبودند. به دنبال نزدیک شدن به متحدین عثمانی و آلمان، تصمیم به مهاجرت از تهران و تشکیل دولت در مکانی دیگر گرفتند. این گروه از تهران به قم رفتند و در آنجا کمیته دفاع ملی را تشکیل دادند. سپس از آنجا به اصفهان آمدند و بعد به سمت کرمانشاه حرکت کردند. کمیته دفاع ملی پیش از رسیدن به کرمانشاه در شهر صحنه مستقر شد. کلیه نیروهای موجود از جمله نیروهای مهاجر، ژاندارمری‌ها و نیز گروه‌هایی از عشایر کرد تحت فرمان کمیته قرار گرفتند. در نتیجه پیوستن این نیروها، نیروی نظامی به نام قوای ملی ایجاد شد. انتخاب کرمانشاه بدین سبب بود که این شهر به عثمانی‌ها نزدیک بود و امکان حمایت عثمانی‌ها از مهاجرین و دولت آنها فراهم بود. روس‌ها در دسامبر 1915 همدان را اشغال کردند. چون ارتش ششم عثمانی در بین النهرین به جنگ با بریتانیا مشغول بود، هدایت عملیات علیه روس‌ها در کرمانشاه به افسران آلمانی محول شد. آلمان به همراه عشایر کرد کرمانشاه را سازمان داد تا به جنگ در برابر روسیه ادامه دهند. با این حال نیروهای روسیه تزاری در فوریه 1916 بیستون، کرمانشاه، بیجار و سنندج را تسخیر کردند. روس‌ها در آوریل 1916 کرند غرب، سرپل ذهاب و قصر شیرین را تصرف کردند. اما همین که به خانگین عراق رسیدند، خبر شکست بریتانیا در برابر نیروهای عثمانی منتشر شد و روس‌ها پیشروی خود را متوقف کردند. شیوع بیماری در میان سربازان روس سبب شد تا در می 1916 دست به عقب نشینی زنند. انگلیسی‌ها پس از آن در فکر سرکوبی مبارزان جنوب بودند. انگلیس با همدستی دولت مرکزی، پلیس جنوب ایران را به بهانه خلع سلاح منطقه جنوب جهت سرکوب مقاومت به فرماندهی پرسی سایکس، ژنرال انگلیسی، در سال 1916 میلادی تشکیل داد. سایکس به جنوب ایران آمد و با یک سپاه 11,000 نفری هندی، ایرانی و افسرهای انگلیسی مأمور سرکوب مبارزان و مقاومت مردم جنوب شد. او مقر فرماندهی خود را شهر شیراز قرار داد و با همکاری عبدالحسین فرمانفرما و هواخواهان انگلیس به سرکوب نهضت جنوب پرداخت. در اوایل می 1916 به اصرار انور پاشا، عثمانی‌ها حمله دوم را به ایران آغاز کردند. در ژوئن 1916 روس‌ها به لشکر عثمانی در شهر خانگین حمله کردند تا آنها را محاصره کنند. با این حال عثمانی‌ها تلفات کمتری نسبت به روس‌ها دادند و این سبب شد تا دوباره وارد مرزهای ایران گردند. عثمانی‌ها تا پایان سال 1916 توانستند کرمانشاه و همدان را از دست روس‌ها خارج نمایند. پس از 9 ماه استقرار حکومت ملی در کرمانشاه، بغداد از سوی قشون انگلیس اشغال شد. با سقوط بغداد، چون احتمال محاصره قوای عثمانی میرفت، موقعیت دولت ملی در جنگ با روس‌ها متزلزل شد و دولت موقت دستور تخلیه کرمانشاه و عقب نشینی به قصر شیرین را صادر کرد. عده‌ای از آنان که شرایط مهاجرت به عثمانی را نداشتند، به روستاها و طوایف دوردست پناه بردند تا گرفتار ارتش روسیه نشوند و بقیه به خاک عثمانی پناهنده شدند. با وقوع انقلاب 1917 در روسیه، سازمان نیروهای این کشور از بین رفت و قدرت در روسیه به دست بولشویک ها افتاد. در نتیجه نیروهای روسیه ژوئن 1917 شروع به عقب نشینی از ایران کردند. تا این زمان عوامل دولت مرکزی ایران و ولیعهد در پست خود باقی مانده بودند. به علت خلأ قدرت به وجود آمده در اثر عقب نشینی روس‌ها، عثمانی‌ها به سرعت مناطق تخلیه شده توسط روس‌ها را به اشغال خود درآوردند. یعقوب شوقی پاشا از فرماندهان ارتش عثمانی که 5 لشکر را تحت امر خود داشت، دستور حمله به ایران و تصرف تبریز را دریافت کرد. لشکر پیاده نظام 12 با حرکت به سمت جنوب، دیلمگان و تبریز را در ژوئن 1917 تصرف کرد. عثمانی‌ها تا پایان جنگ جهانی اول که منجر به فروپاشی امپراتوری عثمانی شد، این نواحی را در اشغال خود نگه داشتند. با خرید آذوقه مردم ایران توسط ارتش بریتانیا و شروع قحطی بزرگ ایران در سالهای 1917 تا 1919، عده زیادی از مردم ایران به کام مرگ فرو رفتند. مؤسسات خیریه داخلی از جمله دارالعجزه و دارالمساکین، مؤسسات خیریه خارجی مانند هیئت هوزکاران قفقازی، میسیون‌های آمریکایی و کنسولگری انگلیس با ایجاد سرپناه
جمع‌آوری اعانه و اتام در کنترل و تا حدی رفع قحطی نقش داشتند. بیماری تیفوس در شمال و غرب ایران و طاعون و آنفولانزا در جنوب شیوع یافت. یهودیان ایران برای پشت سر گذاشتن قحطی از آمریکا تقاضای کمک مالی کردند. با وارد شدن آمریکا به جنگ، نیروهای دولت عثمانی با پذیرفتن شکست در جنگ جهانی تسلیم شدند. با آتشبس 11 نوامبر 1918 پایان جنگ اول جهانی اعلام شد و ارتش عثمانی از ایران خارج گردید. ولادیمیر لنین هر گونه قصد و ادعایی نسبت به ایران را رد کرد. روسیه رسما اعلام کرد که تمامی معاهدات و حق امتیازهایی که تا آن زمان از سوی روسیه بر ایران تحمیل شده باطل و بلا اثر است. اما دولت بریتانیا هیچ قصدی مبنی بر همراهی با روس‌ها نداشت. با این حال طی نامه‌ای استقلال دولت ایران را به رسمیت شناخت و قول داد که پیمان 1907 لغو شود و پلیس جنوب به دولت ایران واگذار گردد. با سقوط امپراتوری تزاری روسیه و امپراتوری عثمانی، بریتانیا نه تنها کنترل ایران بلکه کنترل اغلب مناطق پیرامون ایران را نیز در دست گرفت. در سال 1919 میان دولت‌های وقت بریتانیا و ایران پس از 7 ماه مذاکره پنهانی و محرمانه دولت بریتانیا با وثوق الدوله نخست وزیر و پرداخت 400,000 تومان رشوه قرارداد 1919 بسته شد که تقریباً تمامی امور کشوری و لشکری ایران را به دست مستشاران انگلیسی می‌داد. به دلیل مخالفت‌های داخلی و خارجی، اعتراضهای ایرانیان و مغایرت آن با قانون اساسی مشروطه، این قرارداد هرگز به اجرا در نیامد. محمد خیابانی به مخالفت با قرارداد وثوق الدوله با بریتانیا در تبریز قیام کرده و جنبشی به راه انداخت. در نهایت هم در این راه کشته شد. همزمان با قرارداد 1919 همه کشورهای درگیر در کنفرانسی در ورسای پاریس گرد هم آمدند تا درباره وضعیت غنایم جنگی و روابط آینده دولت‌های پیروز با کشور شکست خورده آلمان و متحدانش به مذاکره بنشینند. ایران در این جنگ شرکت نداشته و رسما اعلام بی‌طرفی کرده بود. اما هیئتی را به فرانسه روانه کرد تا با ادعای ارزی و غرامت بخشی از ضرر و زیان خود را تأمین کند. نمایندگان ایران اجازه حضور در کنفرانس را نیافتند و نتوانستند دعاوی خود را در آن مطرح کنند. در این سال ارتش سرخ شوروی به انزلی وارد شد و نیروهای انگلیسی از رشت و منجیل عقب نشینی کردند. نیروهای میرزا کوچه‌خان جنگلی به رشت وارد شدند و حکومت جمهوری سوسیالیستی ایران را تشکیل دادند. وثوق الدوله رضاخان را مأمور سرکوب میرزا کوچه‌خان کرد و موفقیت او در این مأموریت بر شهرتش افزود. بریتانیا بیم این را داشت که با خروج نیروهایش تهران هدف حمله بولشویک‌ها و نیروهای تحت حمایت آنها واقع شد. در نتیجه افسران انگلیسی حاضر در ایران تصمیم گرفتند زمام امور را به شخصی که توانایی حفظ نظم را داشته باشد بسپارند. به این ترتیب رضاخان مقام فرماندهی نیروهای قزاق را به دست آورد و در نتیجه در 3 اسفند 1299 شمسی برابر با فوریه 1921 قوای قزاق وارد تهران شده و ادارات دولتی و مراکز نظامی را تحت فرمان خود کردند. این کودتای نظامی مقدمات تأسیس سلطنت پهلوی را فراهم کرد.